دوستان امروز میخوام قرمه سبزی درست کنم. من فکر میکنم همه ما حتی برای یک بار هم که شده این غذای خوشمزه رو درست کردیم. ولی داشتم دوستانی که خیلی از نتیجه کارشون راضی نبودن. حالا یکی از رنگش، یکی از عطر و طعمش، خلاصه تمام اون چیزهایی که این غذا رو پرنکته میکنه. برای همین هم میخوام شما رو با خودم ببرم به آشپزخونه‌ام و تمام اون راز و رمزهای این غذای خوشاب و رنگ رو براتون تعریف کنم. مرحله اول پاک کردن، شستن و خشک کردن سبزی هاست. بعد هم با چاقو یا ساتور خوب ریز خورد میکنم. ترکیب سبزی ها به ترتیب جعفری، تره و گشنیز هستش. از چنبلیله هم به شکل خوش شده استفاده میکنم. حالا روی یک سبد یا حتی یک کاغذ کیک پزی طوری که روی هم انباشته نشه پهن میکنم و شب تا صبح میذارم در هوای آزاد اتاق بمونه تا کمی رطوبتش رو از دست بده، یه کوچولو خوش بشه. مقدار و ترکیب دقیق سبزی رو براتون می‌نویسم. تنها کاری که شما باید بکنید اینه که در ترکیب و نوع سبزی‌ها دستکاری نکنید تا که نتیجه بشه همون قرمه سبزی که عطرش چند تا کوچه اون برتر رو برمی‌داره. این ترکیب و اندازه سبزی هایی که بهتون میدم عطر و طعمش بی‌نظیره. خب این راز اول قرمه سبزی بود. دومین راز استفاده از قلم گاوه. من حتی آب و مغز قلم رو کنسرو میکنم و همیشه آماده دارم. قلم ها رو میشورم، در کاسه‌ای میذارم، روش آب میریزم، 2 قاشق غذاخوری سرکه و یا نمک اضافه میکنم. من همیشه از سرکه استفاده میکنم. اضافه کردن سرکه و یا نمک باعث میشه که خونابه از مغز قلم کشیده بشه و خوب تمیز بشه. سعی کنید 2 تا 3 بار آب کاسه رو عوض کنید. اضافه کردن سرکه 1 بار کافیه. حتما کاسه قلم ها رو در یخچال بذارید. بعد لوبیا قرمز رو آب خیس میکنم. حتما این کار رو روز قبل انجام بدید. روز بعد در قابلمه‌ای قلم‌های تمیز و آماده شده رو میچینم و با مقداری آب روی حرارت میذارم. از هیچ ادویه‌ای، پیاز یا سیر در اینجا استفاده نمی کنم، چون این کار در نهایت در طعم غذایی که میخوایم درست کنیم تأثیر میذاره. مدت پخت هم کم 3 تا چند ساعت باشه که خوب روغن و طعم مغز قلم در بیاد. توجه داشته باشید که در این قرمه سبزی برای سرخ کردن سبزی، پیاز و گوشت فقط از همین روغن مغز قلم استفاده میشه. قلم ها باید خوب پخته بشه تا روغن خوبی پس بده. اگر قابلمه رو من بعد از اینکه قلم ها رو در آوردم در یخچال میذاشتم، اون روغنی که روی آب قلم بود جامد میشد و میتونستم خیلی راحت تر از روغن استفاده کنم برای سرخ کردن. ولی من برای سرعت کار این مرحله رو انجام ندادم و با ملاقه روغن رو از روی آب قلم برداشتم و در تاوه‌ای که میخواستم سبزی رو سرخ کنم ریختم. اگر چند قطره آب قلم هم با روغن قاطی باشه هیچ اشکالی نداره. روی حرارت اون چند قطره آب هم تبخیر میشه. ولی اگر برای شما این کار سخت بود میتونید قابلمه رو یخچال بذارید، خیلی سریع اون روغن بسته میشه و میتونید راحت ازش استفاده کنید. سبزی ها با اینکه آب و رطوبت از دست دادن ولی خیلی سبز و شاداب و تر و تازن، در عین حال کمی هم خوش شدن. حالا اگر سبزی ها رو نیمه خشک نمی کردم درگیر آب اضافه سبزی می شدم. باید اول تفتش می دادم تا آبش کشیده بشه، بعد روغن رو اضافه می کردم، باز تفت می دادم تا سرخ می شد و در آخرم سبزی سرخ شده یا حالا نیمه سرخ شده نه عطری داشت نه اون طعم واقعی رو. ولی اینطوری هم خیلی خوب سرخ میشه و هم روغن کمتری میبره.
فراموش نکنید که سبزی قرمه سبزی باید خیلی خوب سرخ بشه، یعنی درست حسابی. نگران از دست رفتن ویتامین ها هم نباشید، چون که اون خواص ویتامین های حساس با همون 40 درجه از بین میره. یعنی فقط تماس با یک ظرف داغ پیدا کنه ویتامین ها از بین میره دیگه، چه برسه به سرخ کردنش. عوضش مغز قلم رو داریم. به تنهایی مغز قلم انواع ویتامین ها، ویتامین B12، پروتئین و کلی مواد مغذی دیگر رو تامین میکنه. حالا ویتامین های گوشت، حبوبات بمانند. راستی اینو یادم رفت بگم، موقع سرخ کردن سبزی ها نصف مقدار شنبلیده رو با سبزی ها تفت دادم. حالا مغز قلم رو در میارم و اینم بگم این مقدار آب و مغز قلم برای 2 بار قرمه سبزی اگر به همین مقداری که من در دستور دادم درست کنید کافیه. حالا حتما هم نباید قرمه سبزی باشه، میتونه انواع خورشت ها، کوفته، آش، سوپ از این آب و مغز قلم استفاده کنید. حتما از صافی رد کنید مغز قلم رو. اگر استخون یا معمولا ریز استخونایی در قلم هست که بمونه داخل صافی، که در غذامون نباشه که حسابی حالگیری میشه. حالا چند تا لیمو ترش رو من در آب داغ در یک لیوان گذاشتم، چند تا سوراخ کردم. اگر شما از لیمو امونیتون مطمئن هستید پوست تلخی نداره، حتما لازم نیست این کارو بکنید. میشورید، چند تا سوراخ میکنید و داخل غذا میریزید. ولی من این کارو کردم برای اطمینان بیشتر که پوست لیمو اگر خیلی تلخ باشه امکان داره غذا رو تلخ کنه. این برای اطمینان بیشتره که در آب خیس میکنیم. در قرمه سبزی از پیاز زیادی نباید استفاده کنید. من اینجا از 2 تا پیاز کوچیک استفاده کردم. قرمه سبزی طعم اصلی رو از سبزی ها میگیره. اینجا تره طعم ملایم پیاز رو به غذا میده. میدونم مشکل خیلیا یا سوال خیلیا انتخاب گوشت مناسب برای قرمه سبزی هستش. منم با اطمینان خاطر بهتون میگم حتی اگر شما گوشت هم استفاده نکنید، با این دستور قرمه سبزی طعم بی‌نظیر و خوشمزه قرمه سبزی رو دارید. اینو بهتون قول میدم. ولی خب من اینجا از گوشت مغز رون گوسفند استفاده کردم که برای مهمونی ها مجلسی تره، مناسب تره. انتخاب دوم که خیلی هم گوشتش لذیذ و لطیف و حتی مقرون به صرفه تر از گوشت مغز رون هستش، گوشت سردست گوسفندیه که هم استخون بیشتر داره و هم چربیش بیشتره. انتخاب سوم استفاده از گوشت گردن و یا ماهیچه گوسفندیه. انتخاب چهارم هم گوشت مرغ هستش. شاید براتون عجیب باشه ولی یک بار هم که شده امتحان کنید. باور کنید مشتری همیشگیش میشید. خیلی خوب میشه، خیلی خوشمزه میشه گوشت مرغ در این قرمه سبزی. باز هم روغن قلم رو در قابلمه میریزم. اول چند دقیقه پیاز رو تفت میدم، بعد گوشت رو تفت میدم. خیلی کم مقدار زردچوبه‌ای که برای قرمه استفاده میکنم کمه. با فلفل سیاه تفت میدم، با فلفل سیاه تفت میدم. نمک استفاده نمی کنم اینجا. در اواخر پخت نمک رو اضافه می کنم. در پخت قرمه سبزی 2 تا روش تفت دادن داریم. این تفت دادن که گوشتی که من استفاده کردم تفت دادن مدتش کوتاهه، ولی اگر گوشت با استخون و چربی باشه باید حسابی تفت بخوره که گوشت ها خوب قرمه بشن و چربی هاش به روغن بیفته. ولی تفت دادن گوشتی که من استفاده کردم حد اکثر 10 دقیقه طول کشید. دقت کنید اگر گوشت بدون چربی بخواد زیاد سرخ بشه آب زیادی از گوشت در میاد و در نهایت خوش میشه. بعد لوبیا رو اضافه کردم، مقداری آب داغ.
و گذاشتم به مدت 45 دقیقه تا 1 ساعت پخته شد. تقریبا 70% پخت انجام میشه. ولی شما باید، یعنی این دقیق نیست، اینی که میگم 45 تا 1 ساعت برای گوشتی بود که من استفاده کردم. شما نسبت به اون گوشتی که استفاده میکنید باید ببینید که چقدر طول میکشه تا پخته بشه. حالا گوشت و لوبیای پخته شده رو به یه ظرف بزرگتر منتقل کردم. سبزی لیمو ترش رو هم اضافه کردم. مقداری از مغز قلم رو اضافه میکنم، مقداری رو میذارم برای اواسط پخت. بعد آب قلم و آب معمولی رو اضافه میکنم. به مدت 3 تا 5 ساعت باز بسته به اون گوشتی که استفاده کردم میپزم. ولی اگر گوشت بخواد گوشت گردن یا ماهیچه باشه حتی تا 9 ساعت هم میتونه طول بکشه. 2 ساعت اول پخت معمولاً با شعله متوسط پخته میشه و بعد خیلی شعله باید حرارت کم بشه و در واقع دم بکشه. خورشت قرمه سبزی، میدونید خورشت قرمه سبزی باید جا بیفته. برای ترشی قرمه سبزی انتخاب من همیشه لیمو عمانیه. ولی یک اشکالی که لیمو عمانی داره، پوستش روغن غذا رو میگیره و دیگه هیچ جوری هم پس نمیده. حالا یه ترفندهایی هست که بخوایم، من خودم لیمو عمانی رو 2 ساعت اولیه پخت با گوشت میپزم، ولی بعد در میارم و در اواخر پخت دوباره اضافه میکنم که هم شکل لیمو عمانی خوب حفظ بشه، شکل و ظاهرش خراب نشه، در غذا له نشه. اگر که بخوام خیلی طولانی پخته بشه خب معلومه شکلش تغییر پیدا میکنه. برای جبران روغنی که لیمو عمانی میکشه میتونیم از روغن مغز استخونی که داریم داغ کنیم. در اواخر زمانی که در بشقاب کشیدیم قرمه سبزی رو، از اون روغن داغ روی خورش بدیم تا جبران بشه. من البته احتیاجی ندیدم، به اندازه کافی روغن داشت. هوا الان تاریک شده، نمیتونم اونطور که باید بهتون نشون بدم، رنگ واقعیش در فیلم مشخص نیست، ولی خیلی خوش رنگ و خوش عطر شده. دیگه اینکه باقی مونده سبزی شنبلیله رو اضافه کردم. در آخر میتونم بگم که این غذای خوشمزه رو درست کنید و از خوردنش در کنار عزیزاتون، دوستاتون، خانواده‌تون لذت ببرید.